looks like he needs a long-term physio. Uh-huh. Yeah, I won't be walking for quite a while. It looks like cancer to me. What? What? Oh. You may not always be lucky. Get Inchafin Medical, critical illness, disability, and long-term care insurance. Don't forget your appointments! سلام. سلام خدمت شما دوستداران. شما کسانی که علاقمند برنامه ما هستید در اقصی نقاط دنیا. نگاهی به بیمه و سرمایه گذاری و از شبکه تصویر ایران در خدمتون هستم. لازم به گفتن شاید نباشه، زیرنویس برنامه مشخص coverforyou.ca وبلاگیه که در واقع درش میتونید شما وبسایت های ما رو دنبال کنید، حتی آنلاین اگر میخواهید اطلاعاتی داشته باشید، اما از کوت گرفتن، قیمت گرفتن بیمه های مسافرتی، مدیکال، دارو، دندون. و اما موضوع این هفتمون، قطعا در کنار اینکه راجع بیزینسمون صحبت خواهیم کرد، هدفمون در طی چیزی نزدیک به 15 سال گذشته تا به امروز این بوده که وظیفمون رو هم انجام بدیم. وظیفمون چی میتونه باشه؟ مسلما در راستای تخصصمون، اون چیزایی که مربوط به مشتریامون میشه، علاقمندانمون میشه، در بخش طرح و برنامه ریزی عنوان کنیم، بیان کنیم، بنویسیم، صحبت کنیم، کارگاه آموزشی بذاریم، سمینار بذاریم و این کار رو خب تا به امروز با انرژی سعی کردیم انجام بدیم. در امروز هم قصد داریم به چند نکته اشاره کنیم. همونجور که میدونید تخصص ما در بخش موارد آنچه که مربوط به فاینانشیال هست، امور مالی هست، بیمه هست و سرمایه گذاری. با توجه به تخصص هایی که در این امور هست و میتونه افراد رو به شکل فردی و گروهی نهایتاً بیمه یا پروتکشن یا طرح‌های سرمایه گذاری که مورد نیازشون هست برخوردار بشن و استفاده بکنن، هدف ما بوده و هست. مطالبی که از اکچوالیز میتونید دنبال کنید و در نهایت به زبان فارسی میتونید از شرکت بیمه در وبسایت ما و وبلاگ ما، مقالاتی که به صورت هفتگی در حتی سوشیال مدیاها میتونید نظیر فیسبوک، لینکدین، گوگل، گوگل پلاس، توییتر دنبال کنید. ما خوشحال میشیم که نظراتتون رو مثل همیشه داشته باشیم. مسلما نظرات شما میتونه موجب پیشرفت برنامه ما باشه، چرا که ما اعتقاد داریم که این حسنیت دو طرفه هست و این لویالتی که نسبت به ما دارید برای ما قابل ارزش هست، کما اینکه از ایمیل های شما، تلفن های شما چنین برمیاد و جای سپاس داره. و اما باز هم تکرار میکنم، در یکی از بخش‌های تخصصی ما که تراول هست، مسافرتی هست، با توجه به بازگشایی مدارس این روزها، نکته‌ای که جا داره راجع به بچه‌ها هست. بچه‌ها چیکار میکنن؟ موضوع بحثمون راجع به پروتکشنشونه، کسانی که وارد کانادا میشن به عنوان اینترنشنال استودنت و کسانی که از استانی که درش هستن میخوان به استان دیگه باز به تحصیل برن. خیلی ها هستن که از آنتاریو میرن به استان کبک برای تحصیل و یا استانهای دیگه، و همچنین خیلی ها هستن که میرن به کشورهای دیگه. نمونه این قضیه رو ما در امریکا میبینیم. پس بد نیست که توجه بفرمایید. اگر شما به عنوان یک فرد کانادایی وارد کشوری مثل امریکا میشین، با توجه به داشتن اوهیب که مسلماً قاصر هست که بتونه پوشش کافی و جامعه رو در خارج از کشور داشته باشه، دولت پیشنهاد میکنه که بیمه های در واقع مسافرتی اختیار بشه. ولی در مورد دانشجوها این قضیه، یا به عبارتی دانش آموزان، این قضیه متفاوته. یعنی میتونن پوششی داشته باشن که پوشش خاص‌تری هست، حتی میتونه اگر اون دانشجو خانواده ای داره، خانوادهش هم مورد پوشش قرار بگیره، گرچه قابل محاسبه خواهد بود در زمان عقد قرار داد. و این نکته ای که هست، از
پوشش بیشتری شاید گاهی میتونه برخوردار باشه و حتی قیمت مناسب تری. پس چقدر خوبه این رو در نظر بگیریم. گاهی افراد بسنده میکنن که در کشور میزبان این کار رو بکنن، یعنی وقتی که میرسن مثلا مکزیک یا میرسن مثلا امریکا از بیمه اونجا اختیار کنن. اگر شما کانادایی هستید بهتر هستش که با بیمه کانادایی به کشور دیگه برید، حتی در مورد کسایی که به صورت مسافر این اقدام رو خواهند کرد. ما در این مورد پروداکت های زیادی داریم حتی از امریکا. اگر به در واقع شاپ آنلاین ما در وبسایت ما مراجعه بفرمایید خواهید دیدش که ما در این خصوص بیمه های کافی و جامع و شرایط مناسبی رو میتونیم در اختیار شما قرار بدیم و با توجه به توان شما، با توجه به پوشش های مختلفی که وجود داره، با توجه به دیداکتیبل های مختلفی که وجود داره. نکته مهم اینه که از پروداکت خوب، از یک فرد متخصص، با توجه به کارش، با توجه به تخصصش اطلاعات بگیریم و در نهایت جوابگو باشن در زمان کلیم. تا زمانی که کلیمی صورت نگرفته تمام بیمه ها میشه گفت یک برگ کاغذ هستن، جدا از اینکه ما به اسم رسم یک کمپانی نگاه میکنیم. ولی مهمترین بخش قضیه اینه که ما بیمه را وقتی از یه فرد مناسب میگیریم با توجه به تخصصی که داره و شرایطی که بیان میکنیم، مسلماً کارشناس بیمه این دقت رو خواهد داشت که بتونه پلن مورد نظر و مناسبی رو در اختیار متقاضی قرار بده. در شرکت ما این سعی و تلاش بوده و هست که پلن مناسب رو در اختیار مشتری متقاضی قرار بدیم. پس شما دانشجو، شما دانش آموز، شما پدر مادری که قرار بچه هاتون مسافرت بکنن، در نهایت چون یکی از مواردی هست که این روزها مطرح هست، یعنی بیمه بچه ها، بیمه دانش آموزان، پس بهتر به این موارد به خوبی دقت بشه. لطفاً با ما همراه باشید تا قسمت دوم برنامه در خدمتتون باشیم. How wide does it have to spread before you take notice? Protect yourself with Inchofin Insurance. خب نکته دیگه‌ای که فکر می‌کنم باز جا داره، چون همچنان مسافرت و جابجایی بحثیه که همیشه در هر مقطع زمانی صورت می‌گیره. من در همین بخش، در همین مورد سعی دارم نکته‌ای رو عرض کنم که جا داره بهش دقت شه. نکته ای که مورد نظر من هست مطلبیه که باز در وبلاگمون بیان شده و خواهش میکنم دنبال کنید. اینکه coverforyou.ca رو دنبال کنید مطالب جالبی رو درش میبینید. شما چه در واقع از فیسبوک، چه لینکدین، چه تویتر، همجور که عرض کردم ملاحظه داشته باشین، خواهید دیدش که مطالبی هست که چه به صورت ویدیو، چه به صورت آرتیکل نوشتاری میتونه اون نظر شما رو تامین کنه. نکته‌ای که در واقع باعث شد که ما مطلبی رو راجع به سرخک بنویسیم این بود که کلیم های زیادی صورت گرفت. خب بچه ها همیشه خیلی در این بخش حساس ترند، پس واکسن های بچه ها رو دقت کنیم. اگر به مکانی از دنیا میریم که قبلا آلرت شده، قبلا اعلام شده که یک ریسک و خطری اعلام شده، همونجوری که قبلا در برنامه قبل اشاره شد travel advisory در هر کشوری هست، یعنی هشدار میده که به اون کشور نرین، برین، اگر میرین چه دقتایی بکنین، اون کشور امنیت رو داره نداره، امروز چه اتفاقی افتاده. گاهی در بهترین کشورها و امن‌ترین کشورها هم باز شما میبینید travel advisory نکته ای رو عنوان میکنه، مثل مثلا یک زلزله، آتش سوزی. پس داشتن بیمه مناسب و از آدم متخصصی گرفتن و در نهایت دقت به این موارد میتونه امنیت ما رو صد چندان بکنه. در ارتباط با سرخک اشاره کردم،
نکته بودش که مطلبی بود که در کنار این قضیه ترابل ادوایزری سازمان جهانی بهش اشاره داشته. سازمان جهانی همجور که معرف حضورتون هست با مختصر حروف WHO نوشته میشه، هدف برای اینه که بتونه اخباری رو در مورد بهداشت جهانی به سمع و نظر مردمان دنیا برسونه. ما در این بخش سعی داریم که اخباری که میتونه مرتبط باشه با بهداشت، با هلث، با سلامتی و با پروتکشنی که در نهایت در خصوص بیمه میشه اختیار کرد، اونو به سمع و نظرتون برسونیم. پس در مورد سرخک این اعلام شده که افراد این دقت رو بکنن. گاهی صراحتاً اعلام میکنن که اگر افرادی در سال 1970 و به بعد متولد شدن، اونها باید مطمئن بشن که دوبار واکسن در این خصوص زدن. خصوصا همجور که عرض کردم، وقتی که مسافرتی میشه به نقطه‌ای از دنیا که نهایتا این ریسک و خطر رو بیشتر در خودش میشه دید. افرادی هم که پس از 1970 به دنیا اومدن، در واقع معذرت میخوام، پیش از 1970 به دنیا اومدن، عنوان میکنن که اگر مدرکی داشته باشن در هنگام سفر خیلی خیلی مناسب میتونه باشه. همه اینها برای امنیتتونه. حالا چرا اینقدر به این دقت میشه؟ چون همجور که عرض کردم، میبینید که گاهی آدم مسافرت میکنه به یک جایی از دنیا مثل چین، مثل افریقا، مثل ویتنام، و در نهایت وقتی که وارد کشور میشه با خودش میتونه در نهایت عامل انتقال باشه. این عامل انتقال در نهایت چیگونه میخوان کنترل بکنن؟ مسلماً این تمام این اطلاعات در جهت این مورد هست. نکته ای رو که تمام دکترها پزشکان بهش اعتقاد دارن و بیان میکنن این که مرتب میگن اگر به چیز آلوده ای دست میزنید یا در طی روز، مسلماً ما دستامون آلوده میشه، دستامون رو بشوریم. این فکر میکنم نکته ای بودش که توی یکی از مقالات ما بهش اشاره شده بود که برگرفته از یکی از دانشگاه های امریکا بود که اعتقاد دارن که 98% مردم در دست شستن کوتاهی میکنن و حتی این رو، بهداشت خیلی خیلی ساده ای رو که میتونه موجب سلامتی ما باشه، این رو ما فراموش میکنیم. تمام سعی و تلاش بر اینه که ما چگونه بتونیم امنیت رو برای خودمون و عزیزانمون به وجود بیاریم. در شرکت این شوفین، در شرکت ما، سعی بر این بوده و هست که اطلاع رسانی بکنه با توجه به تخصصی که داریم در بخش هلث، در بخش بیمه های تخصصی که ارائه میدیم، چه مواردی که در مورد تراول هست، چه در زمینه لایف، بیمه های عمر، کریتیکال اینس، دیسابیلیتی، لانگ ترم کیر، و نهایتاً سرمایه گذاری های تخصصی نظیر RESP که این روزا صحبتش بیشتر میتونه باشه به واسطه شروع سال. هنوز در شروع سال هستیم، شروع سال تحصیلی منظور، و همچنین سرمایه گذاری که هر سن و سالی رو افراد میتونن بهش توجه کنن، مثل RRSP، RSP و TFSA. در خدمتون هستیم و با ما همراه باشید تا برنامه های دیگر بتونیم موارد دیگه ای رو در این خصوص خدمتون عرض کنیم. خدا نگهدار.